به نام خدا. سلام دوستان، امیدوارم حال همتون خوب باشه. خوشحالم که یه ویدیو دیگه همراه شما هستم. امروز میخوام درباره گیاهخواری و گوشتخواری صحبت بکنم، هم از لحاظ علمی توضیح بدم و هم از لحاظ تجارب شخصی که ما داشتیم، هم از گیاهخواری و هم از گوشتخواری، تا شاید کمک کنه به کسانی که میخوان شروع بکنن گیاهخواری رو و یا فاستینگ رو ولی نمیدونن چجوری شروع کنن و ممکنه یه سری آسیب هایی رو به بدنشون بزنن. این مطالبی که من میگم میتونه خیلی کمک کننده باشه برای شما، ولی شما حق انتخاب دارید که این مطالب رو عملی بکنید توی زندگیتون، تو زندگی روزمرتون، تو سبک تغذیه‌تون یا نه. انتخاب با خود شماست. بحث داغ و بیپایان بین گیاهخواران و گوشتخواران که همیشه بوده، هست و خواهد بود. هر دو گروه هم دلایل منطقی و استدلال‌های خودشون رو دارن. گیاهخواران میگن که انسان‌های اولیه گیاهخوار بودن به دلیل شرایط زمانی که زمان عصر دایناسورها بوده و به خاطر اینکه حیوانات عظیم الجثه بودن و انسان قدرت شکار اون حیوانات رو نداشته، مجبور بوده گیاهخواری بکنه. گوشتخواران میگن که نه، انسان اولیه گوشتخوار بوده و بعد به سمت گیاهخواری رو آورده. به هر حال ما من الان صحبتم سر این نیست که انسان‌های اولیه گیاهخوار بودن یا گوشتخوار بودن و اول با چی شروع کردن، چون اونها توی شرایط و موقعیت‌های زمانی و مکانی زندگی می‌کردن که حق انتخاب نداشتن، یا باید گوشت می‌خوردن یا باید گیاه می‌خوردن و به خاطر همین ما الان اصلا نمیتونیم بیایم سبک تغذیه الانمون رو با سبک تغذیه انسان‌های اولیه بسنجیم و بگیم که اونها گیاهخوار بودن پس گیاهخواری کنیم، گوشتخوار بودن پس گوشتخواری بکنیم. ما باید با شرایط و موقعیت الان بسنجیم. شرایط بدنی ما الان فرق کرده با انسان‌های میلیون‌ها سال پیش. نسل به نسل داره سبک تغذیه، ژن‌های ما، سیستم بدنی ما انسان ها داره فرق میکنه، داره تکامل پیدا میکنه، داره رشد میکنه. سبک تغذیه‌مون هم همینطور عوض شده. ما الان خب خیلی ساله که داریم گوشتخواری میکنیم ما انسان ها و اگر میخوایم که سبک تغذیه‌مون رو عوض بکنیم نمیتونیم یک دفعه سبک تغذیه رو عوض بکنیم و بگیم که چون این سبک تغذیه مناسبه پس ما باید مثلا گیاهخواری رو شروع بکنیم. به خاطر فراوانی که الان وجود داره، حق انتخاب رو به ما داده که ما بتونیم انتخاب کنیم چه ماده غذایی رو بخوریم و چه ماده غذایی رو نخوریم، کدوم سالمه و کدوم ناسالمه. ما تنها کاری که باید بکنیم اینه که تحقیق بکنیم راجع به سیستم بدنمون، سوخت و ساز بدنمون و راجع به مواد غذایی که بدونیم کدوم مواد غذایی با بدن ما سازگاره و کدوم نیست، چون بدن ما انسان ها با هم دیگه فرق میکنه. گیاهخواری سالمترین و مناسبترین سبک تغذیه است. آمار میگه که گیاهخواران نسبت به گوشتخواران 30% بیشتر عمر میکنن. یعنی اگر متوسط سن انسان ها رو در نظر بگیریم 75-80، خب 30% وقتی با گیاهخواری سن بره بالاتر، یعنی بیشتر عمر بکنیم، کیفیت زندگی هم بهتر میشه. وقتی سبک تغذیه‌مون گیاهخواری باشه، بدن سالمتری داریم، تناسب اندام بیشتری داریم، سلامتی بالاتری داریم. ولی متوسط سن گیاهخواران نسبت به گوشتخواران بیشتره. یعنی کسانی که به سمت گیاهخواری میرن به طور میانگین سنشون تقریبا بالاتر از 35 سال هستش، به خاطر اینکه به آگاهی بیشتری رسیدن نسبت به بدنشون، نسبت به مواد غذایی، نسبت به گیاهخوار شدن. آگاهیشون بیشتر شده و تمرکز بیشتری روی سلامتی بدنشون دارن. در واقع هدف ما از زندگی طول عمر و زنده بودن نیست. هدف ما از زندگی کیفیت بالای زندگی داشتن، تغذیه سالم، انرژی بالاتر، روابط بهتر داشتن و در واقع لذت بردن از زندگی هستش. وقتی ما هدفمون اینها باشه، خیلی راحت‌تر و بهتر میتونیم با آگاهی بیشتر سبک تغذیه مناسبتری رو برای خودمون انتخاب بکنیم تا بتونیم تجربیات خیلی خوبی در طول زندگیمون داشته باشیم.
گیاهخواران عقیده دارن که گوشت قرمز خوردن نقرس میاره، باعث سرطان میشه، باعث آلودگی محیط زیست میشه و در واقع گاوها تنفسشون، مدفوعشون، آبی که می نوشن، مواد غذایی که میخورن، اینها باعث ایجاد گاز گلخانه‌ای میشه و محیط زیست رو به شدت آلوده میکنه. ولی گوشتخواران عقیده دارن که پروتئین هایی در گوشت هست که در گیاهان نیست و انسان از اول شکار میکرده و گوشتخوار بوده و عقیده دارن که گیاهخواری یه سری محدودیت هایی رو در خوردن ایجاد میکنه که باعث ایجاد کسالت، افسردگی، ریزش مو و کمخونی میشه و توی گیاهخواری باید حتما حواست باشه که یک سری مواد گیاهی رو بخوری که حتما پروتئین ها تامین بشه، ویتامین ها تامین بشه، چربی ها تامین بشه و در واقع گوشتخواران عقیده دارن که گیاهخواری خیلی سخته. ولی من بر حسب تجربه به این نتیجه رسیدم که پروتئین های گوشت رو میتونیم از طریق حبوبات و غلات برای بدنمون تامین بکنیم. در واقع پروتئین هایی که در حبوبات و غلات هست به مراتب بیشتر و ماندگارتر از پروتئین گوشت در بدن هستش. حبوبات غلاتی مثل نخود، لوبیا، عدس 22 تا 23% پروتئین دارن که خیلی بیشتر از پروتئین گوشت هستش و برای بدن مفیدتر و سالمتره. گیاهخواری انواع مختلف داره که دو نوع مهمش که خیلی راجبه صحبت هست ویژیتریان ها و وگان ها هستن. خود ویژیتریان هم دوباره 4 گروه دیگه داره که اینجا صحبت راجبش نمی کنم به خاطر اینکه خیلی مبحث طولانی میشه. فقط در این حد بگم که ویژیتریان ها کسانی هستن که هیچ نوع گوشتی نمیخورن ولی محصولات گوشتی مثل لبنیات، مثل تخم مرغ و عسل رو میخورن. وگان ها کسانی هستن که هیچ نوع گوشتی نمیخورن مثل ویژیتریان ها ولی محصولات گوشتی مثل تخم مرغ، مثل لبنیات و عسل نمیخورن، یعنی در واقع یه لول بالاتر از ویژیتریان ها هستن. درسته گیاهخواری کردن مناسب ترین سبک تغذیه است ولی شرط و شروط داره، به همین راحتی ها هم نیست. به خاطر تجربه هایی که ما خودمون داشتیم از گیاهخواری و گوشتخواری میخوام این مسیر درستش رو برای شما توضیح بدم که اگر میخواید گیاهخوار بشید از یه روش آسان‌تر و روونتری پیش برید که اذیت نشید و مثل ما سختی نکشید، چون مسیرهایی که ما رفتیم مسیرهای تجربه و خطا بود، در واقع اشتباهاتی کردیم و بعد دوباره برگشتیم اول یه مسیر دیگه ای رو رفتیم. همونطور که توی فاستینگ من توضیح دادم توی ویدیوهای قبلم، به این دلیل که یک دفعه شما بخواید سبک تغذیه‌تون رو تغییر بدید به فاستینگ خب نمیشه، خیلی اذیت میشید. برای گیاهخواری هم همینطوره. من اصلا چرا ویدیوهایی که من گذاشتم توی کانالم آگاهانه این ویدیوها رو گذاشتم، اول از فاستینگ شروع کردم که هم گوشت هم گیاهخواری توش بود، یعنی گوشتخواری و گیاهخواری با همه، به خاطر اینکه میدونستم که وقتی کسانی که میخوان این مسیر رو برن اگر من یک دفعه بیام از گیاهخواری شروع بکنم، وقتی که گوش میکنن که مثلا گیاهخواری خوبه، گیاهخواری مناسبه، این فواید داره، جوگیر میشن و یک دفعه میخوان گیاهخواری کنن و صدمات جبران ناپذیر رو به بدن خودشون وارد میکنن، همونطور که ما کردیم. و بعد براتون توضیح میدم که چجوری شروع کردیم و الان توی چه مراحلی هستیم. ببینید وقتی که ما شروع کردیم، ما در واقع برای کاهش وزن شروع نکردیم، ما برای سلامتی، ایجاد سلامتی بیشتر شروع کردیم، چون توی این ویدیو من براتون توضیح دادم که هم من هم همسرم که چه مشکلاتی داشتیم. حالا یه سریشو براتون گفتیم، خیلی مشکلات دیگه هم بود که خب نگفتیم، ولی برای سلامتی بیشتر ما فاستینگ رو شروع کردیم. و وقتی که من رفتم کلی از این مقاله ها رو خوندم و ویدیوهایی رو نگاه کردم راجع به سبک تغذیه سالم خوری، رسیدم به ویدیوها و مطالبی راجع به گیاهخواری که خب بهترین و مناسب ترین سبک تغذیه است. و ما هم و اون کسایی که ببینید، اینو من بهتون بگم که کسانی که میان
توی الان مثلا توی یوتیوب یا تو شبکه‌های اجتماعی خیلی زیاد شده که میان راجع به گیاهخواری و ویگان و اینا صحبت میکنن، فوایدش رو میگن، ضررهای گوشتخواری رو میگن که گوشت سرطانزاست، نقرس میاره، اینا رو میاره. سعی کنید جوگیر نشید با حرفهای اونها، هر چقدر اصلا پزشک متخصص باشن، اصلا کسانی که الان توی یوتیوب هستن که انگلیسی زبان هستن، مثل اندرو هوبرمن، مثل جردن پیترسون و مثل خیلی های دیگه، اینها دارن صحبت میکنن. اینا کسانی هستن که خودشون 1 دهه 2 دهه هست که دارن اون سبک تغذیه رو انجام میدن، نتیجهش رو گرفتن و الان اومدن دارن توی ویدیوها توضیح میدن. و شمایی که میخوای تازه شروع بکنی نباید یک دفعه تحت تاثیر حرفای اونا قرار بگیری و یک شبه بیای بگی من از فردا میخوام گیاهخوار بشم یا از فردا میخوام سبک تغذیه‌مو عوض کنم. برای اینکه بدن شما عادت نکرده، بدن شما اصلا هر چیزی توی این دنیا تکاملی باید پیش بره، یه مسیر رشدی داره. هر چیزی رو شما تو این جهان نگاه میکنی، حتی یادگیری که شما داری یه مطلبی رو یاد میگیری، یه موسیقی رو یاد میگیری، یه درسی رو میخونی، به صورت تکاملی یه روندی داره که آروم آروم رشد میکنی، آروم آروم یاد میگیری، مهارت پیدا میکنی. این هم باید همین جوری باشه. وقتی شما میخوای شروع بکنی، وقتی شما شروع میکنی به گیاهخواری و یک دفعه سبک تغذیه‌ت رو عوض میکنی، بدن دچار شوک میشه و حس میکنه که الان توی موقعیت ترس و فرار قرار گرفته و باید از خودش دفاع کنه. توی اون موقعیت بدن سیستم ایمنی رو قطع میکنه و تمام انرژی رو، تمرکز رو میذاره روی ماهیچه ها، میفرسته سمت ماهیچه ها برای اینکه بدن بتونه توی اون موقعیت ترس و فرار از خودش دفاع بکنه. اونجا سیستم ایمنی قطعه و این باعث میشه که مشکلات زیادی برای بدن شما ایجاد بشه، به خاطر اینکه شما این روند رو داری ادامه میدی. ماهای اول هم خوبه ها، ماهای اول هیچ مشکلی نداری، خیلی احساس سبکی میکنی، خیلی احساس پر انرژی بودن میکنی، اصلا خیلی لذت میبری از این سبک تغذیه. ولی چند ماه که میگذره، شاید تو ماه اول، شاید تو ماه دوم، بستگی داره به شرایط بدنی هر کسی، احساس کسالت میکنی، احساس عصبی بودن میکنی، اعصابت خورد میشه، عصبی میشی، بی انرژی میشی و نمیتونی ادامه بدی، میبری. برای اینکه مغز شما نمیتونه یک دفعه توی یه مدت محدود، مثلا 1 ماه 2 ماهه اینو ادامه میده، با شما پیش میاد، ولی بعد میبینه که نه، اون موقعیت نیست، یه مسئله دیگه، یه مواد غذایی که بهش میرسیده نمیرسه و شما رو تحت فشار میذاره، به هر طریق ممکنی که بتونه شما رو تحت فشار میذاره، عصبیتون میکنه، بی انرژیتون میکنه، بی حالتون میکنه و ولع خوردن در شما ایجاد میکنه، ولع خوردن گوشت در شما ایجاد میکنه. همون کاری که ما کردیم، ما 1 سال گیاهخواری کردیم و چند ماه اولش هم خوب بودیم، هرچند از نظر سلامتی خیلی سلامتیمون تغییری ایجاد نکرد، ولی خب کاهش وزن داشتیم. بعد از مدتی اون ولع خوردن، خب ماها همه با گوشت بزرگ شدیم، نسل اندر نسله که ما داریم گوشت میخوریم، ولع خوردن ایجاد میشه، بوی کباب حس میکنی، بوی مرغ حس میکنی، یا عکسش رو اصلا میبینی. یک دفعه اون ولع رو شما انگار که داری روش سرپوش میذاری، خودتو تحت فشار میذاری که نه، گیاهخواری خوبه، من میخوام گیاهخواری بکنم، گوشت این ضررها رو داره. هر کاری میکنی یه جوری انگار که داری اون بدنت رو، اون مغزت رو تحت فشار قرار میدی، با زور میخوای بگی که نه، من گوشت نمیخورم. ولی هیچ کاری اصلا تو این دنیا، هیچ کاری با زور پیش نمیره. هر چیزی، هر مسیری، هر تغییری باید با آرامش و با طمأنینه پیش بره، باید روندش رو طی بکنه. کسانی که گیاهخوار شدن واقعا اراده قوی داشتن که توی این مسیر پیش رفتن و الان کاملا گیاهخوار هستن، حالا یا ویژیتریان یا ویگان. ولی کسانی که میخوان شروع بکنن به گیاهخواری باید سعی کنن که پله پله پیش برن. ما وقتی که گیاهخواری رو 1 سال ادامه دادیم و بعد نتونستیم، یعنی اون فشار عصبیه، اون فشاری که داشتیم به خودمون می آوردیم، اون ولع خوردن گوشت رو که داشتیم مخفی می کردیم با زور،
اون فشاره رو نتونستیم تحمل بکنیم و بعد یه جایی بریدیم. خیلی این اتفاقا واسهشون میفته به خاطر همون جوگیر شدن اون اولی که گفتم، فایلایی که گوش میکنن از این ور اون ور جوگیر میشن. یه جایی بریدیم. بعد دوباره من نشستم تحقیق کردم، ویدیو نگاه کردم، مقاله ها رو خوندم از دانشگاه هاروارد و بخش سلامتی دانشگاه هاروارد، از همه جا، و رسیدم به ویدیوهای دکتر جردن پیترسون که کارنیور دایته و گوشتخوار مطلق، هم خودش هم خانوادش، و فقط گوشت قرمز میخورن، هیچ گیاهی نمیخورن، حتی گوشت سفیدم نمیخورن. میگن که گوشت سفید میشه ولی خودشون دارن فقط گوشت قرمز میخورن، خانوادهشون. و به دلایلی که میگن، خب مثلا خود دکتر جردن پیترسون افسردگی داشته، دخترش بیماری سیستم ایمنی داشته، خیلی مشکلات دیگه ای داشته که بعد با این کارنیور دایت درمان شدن و الان هم که ویدیوهاشون هست و همه دارن میبینن. ما هم شروع کردیم به کارنیور دایت و گوشتخواری مطلق. اون رو هم یه چند ماهی، همون جوگیری که میگم جوگیر شدیم، اون رو هم ما چند ماهی ادامه دادیم و خب تأثیر خوبی روی سلامتیمون داشت. خیلی از دردها و بیماری هامون درمان شد، کاهش وزن هم داشتیم. ولی رسیدیم به یه جایی که گفتیم خب این نمیشه، ما فیبر لازم داره بدن ما، ویتامین های مختلف لازم داره که اینها توی گوشت نیست. باید فیبرها و ویتامین ها و یه سری از املاح باید از طریق گیاهان خورده بشه. اصلا این درست نیست که ما گوشتخوار مطلق باشیم. درسته که افرادی هستن که گوشتخوار مطلق هستن و نتیجه هم گرفتن، ولی در طولانی مدت من فکر نمی کنم نتیجه خوبی داشته باشه. و شروع کردیم فاستینگ رو، از فاستینگ 12 ساعت شروع کردیم، ولی الان 4 سال ما داریم این فاستینگ رو انجام میدیم. روزی 2 وعده غذا میخوریم، اوایلش روزی 1 وعده میخوردیم، ولی چند ماه اولش، ولی بعد کردیم 2 وعده غذا به خاطر اینکه دیگه به اون تناسب اندام و به سلامتی رسیده بودیم و نمیخواستیم وزنمون از اون پایین تر بیاد. من خودم همینجوری الان وزنم خیلی پایین تر از استاندارد هست. وعده های غذاییمون هم کردیم گوشت و سبزیجات با هم، یعنی گوشت میخوردیم و در کنارش سالاد، سبزی هم میخوردیم و گوشت هم انواع گوشت رو میخوردیم، گوشت سفید، گوشت قرمز، تخم مرغ، نات‌ها و اینا رو میخوردیم. این به ما خیلی احساس بهتری میداد که روزی 2 وعده غذا خوردن، هم گوشت هم سبزیجات، خیلی مناسب تره و تمام مواد مغذی لازم برای بدنمون، هم پروتئین، هم فیبر، هم چربی و هم ویتامین ها به بدنمون میرسه و نیاز نیست که ما بیایم مکمل ها و از مواد شیمیایی بخوریم که بیایم مثلا قرص پتاسیم بخوریم، قرص مگنیزیم بخوریم، اینو بخوریم که مواد معدنی بدن رو تامین بشه. ما میخوایم که مواد مغذی رو به طور طبیعی دریافت بکنیم از گیاهان و از گوشت، نه از مکمل ها و مواد شیمیایی. و تا جایی پیش رفت که ما شروع کردیم گوشت قرمز رو کم کردن. یعنی کسانی که میخوان دوست دارن گوشت بخورن ولی نمیتونن که مثلا جلوی خودشون رو بگیرن برای گوشت خوردن، بهتره که گوشت قرمز رو کمتر بکنن. یعنی مضرترین گوشت قرمزه. گوشت سفید خوب هستش، سبکتر از گوشت قرمزه. بهتره که گوشت قرمز رو آروم آروم کم کنید. یعنی همون کاری که ما کردیم. ما اومدیم، خب ما هر روز گوشت قرمز میخوردیم، بعد گوشت قرمز رو تصمیم گرفتیم کردیم مثلا 1 روز در میون، بعد کردیم 2 روز در هفته، مثلا 1 روز گوشت قرمز میخوردیم، 1 روز مرغ میخوردیم، 1 روز ماهی میخوردیم، 1 روز میگو میخوردیم و همینجوری مقدارش رو کم کردیم. طوری شد که الان دیگه ما مثلا هر 2 هفته 3 هفته یه بار ممکنه مثلا ولع خوردن گوشت قرمز رو داشته باشیم و گوشت قرمز بخوریم. بعد گوشت سفید رو شروع میکنیم به کم کم حذف کردن. یعنی 1 روز در میون گوشت سفید میخوریم، بعد 2 روز در میون میکنیم، بعد میکنیم 2 بار در هفته، 1 بار در هفته، هر 2 هفته 1 بار. یعنی همینجوری آروم آروم سعی میکنیم گوشت سفید رو هم کم کنیم تا برسیم به گیاهخواری.
شما هم اگر میخواید گیاهخواری بکنید سعی کنید همین روند رو پیش برید. اول شروع کنید گوشت قرمز رو کم کردن، بعد شروع کنید گوشت سفید رو کم کردن تا برسید به گیاهخواری و این روند تغییر از گوشتخواری به گیاهخواری باید حدود 1 تا 2 سال طول بکشه تا هم بدنتون عادت بکنه به اون سبک تغذیه، به خاطر اینکه آروم آروم با شما پیش میره، شما رو تحت فشار نمیذاره، عصبیتون نمیکنه، اذیتتون نمیکنه، با شما پیش میاد، آروم آروم عادت میکنه و هم سلامتی جسمیتون آروم آروم بهتر و بهتر میشه. اگر میخواید سلامتی کامل رو تجربه بکنید از هر لحاظی، سعی کنید ذهنتون رو سالم کنید، افکار مثبت داشته باشید، سپاسگزاری بکنید از داشته هاتون، برای اینکه وقتی سپاسگزاری نمی کنی شما تمرکزت میره روی نداشته هات و اونجا احساس بد به شما دست میده و اون احساس بد ذهن شما رو غمگین میکنه. اون غمگینی ذهن شما روی بدنتون، رو سلول های بدنتون تاثیر میذاره و بدن شما رو مریض میکنه، ملتهب میکنه، التهاب ایجاد میکنه و اون التهاب انواع و اقسام مشکلات و بیماری ها و دردها رو تو بدن شما ایجاد میکنه. اگر میخواید سلامتی کامل رو تجربه کنید، همین روشی که ما پیش رفتیم که دارم تو ویدیوها میگم، شما خب خیلی این حرفا رو میزنن و کلی هم دارن پکیج درست میکنن، میفروشن و پول میگیرن، ولی من اینجا دارم رایگان در اختیار شما میذارم این صحبت ها رو، این تجربه ها رو، و تجربه هایی که من دارم راجبشون صحبت میکنم واقعا تجربه های ارزشمندی هستن که باعث میشه شما نه تنها هزینه های درمانتون کمتر بشه و بلکه باعث میشه که الکی هزینه به خرید پکیج و این سایت رفتن و اون سایت رفتن و این چی میگه اون چی میگه رو نکنید. این هزینه ها رو نکنید. سعی کنید همین چیزی که من دارم میگم، ذهن سالم، تغذیه سالم و فعالیت فیزیکی در طول روز به صورت روزانه داشته باشید. همین سه تا کار مهم و همینطور خواب مناسب، اینها باعث میشه که شما اصلا تا 100 سالگی اصلا شما در سلامتی کامل به سر ببرید، هیچ مشکلی نداشته باشی، سرطانت خوب بشه، دیابتت خوب بشه، تیروئیدت خوب بشه، قند خون به حد استاندارد برسه، چربی خون به حد استاندارد برسه، همه چی خوب میشه. تمام این مشکلاتی که الان برای بشر امروز ایجاد شده به خاطر همین 3-4 تا عاملیه که رعایت نمیکنن و فکر میکنن که بیماری طبیعیه. خب بدن داره هرچی پیرتر میشه مشکلاتش بیشتر میشه، بیماریاش بیشتر میشه، ولی من و همسرم این باور غلط رو شکوندیم توی ذهن خودمون و این باور غلط رو میخوام تو ذهن شما هم بشکنم که با بالا رفتن سن قرار نیست ما بیمار بشیم، قرار نیست ما مشکلاتمون بیشتر بشه، قرار نیست ما تو سختی و عذاب و بیماری بیفتیم تو رخت خواب، بعد دیگران بیان مشکل ما رو حل کنن، به ما کمک بکنن. نه، شما همین مواردی که من گفتم رو انجام بده، رعایت بکن، شما در صحت و سلامتی تا آخرین لحظه عمرت با لذت زندگی خواهی کرد. امیدوارم که این فایل هم واقعا فایل ارزشمندی هستش، کسانی که گوش بکنن و عمل بکنن. امیدوارم عمل بکنید، نتیجه بگیرید و نتیجه های خوبتون رو تو کامنت ها برای من بنویسید و من بخونم، لذت ببرم و سپاسگزار خدا باشم که شما هم به سلامتی رسیدید. روز خوب و خوشی داشته باشید. خدا نگهدار همتون.